چسب زخم. Band-aid. چسب زخم. پانسمان برای زخم‌های کوچک. Bandage for small wounds. پانسمان برای زخم‌های کوچک. مایع ضد عفونی کننده. Wound-sterilizing solution. مایع ضد عفونی کننده. کیسه یخ. Ice pack. کیسه یخ. شربت استفراغ آور. Vomiting syrup. شربت استفراغ آور. داروی ضد تهوع. Anti-nausea drug. داروی ضد تهوع. قطره چشم. Eye drops. قطره چشم. روزی 3 قطره در چشم. Eye drops 3 times a day. روزی 3 قطره در چشم. سرنگ. Syringe. سرنگ. برای تزریق دارو به بدن. To inject medicine in the body. برای تزریق دارو به بدن. قرص. Pills. قرص. روزی 3 بار قبل از غذا. 3 times a day before food. روزی 3 بار قبل از غذا. کپسول. Capsule. کپسول. روزی 2 بار بعد از غذا. 2 times a day after food. روزی 2 بار بعد از غذا. کرم. Cream. کرم. کرم ضد چروک برای صورت. Anti-wrinkle cream for face. کرم ضد چروک برای صورت. ضد اسهال. Anti-diarrhea. ضد اسهال. دماسنج. Thermometer. دماسنج. دماسنج در زیر زبان یا زیر بغل. Thermometer under tongue or armpit. دماسنج در زیر زبان یا زیر بغل. کیسه خون. Blood pack. کیسه خون. گوشی طبی پزشکی. Stethoscope. گوشی طبی پزشکی. شنیدن صداهای داخلی و ضعیف بدن. To hear weak sounds inside the body. شنیدن صداهای داخلی و ضعیف بدن. ماسک طبی. Medical mask. Surgical mask. ماسک طبی. بسته ماسک طبی 10 تایی. 10-piece packs of medical masks. بسته ماسک طبی 10 تایی. جعبه کمک‌های اولیه. First aid kit. جعبه کمک‌های اولیه. صابون ضد باکتری. Antibacterial soap. صابون ضد باکتری. مایع سفید کننده. Liquid detergent. مایع سفید کننده. دستگاه فشار خون. Sphygmomanometer. دستگاه فشار خون. اندازه‌گیری فشار خون. Blood pressure. اندازه‌گیری فشار خون. کیف پزشکان. Doctor's bag. کیف پزشکان.